من راجع به خودم صحبت میکنم. من قبل از اینکه این کلاس رو بردارم فکر میکردم که هیچ تعصبی ندارم و چون در خانواده بهایی بزرگ شدم تحت تعالیم حضرت بهاءالله فکر میکردم که واقعا هیچ سیاه و سفید فرقی نداره، من هیچ تعصبی ندارم. این کلاس باعث شد که من متوجه بشم، دیدگاه هم باز بشه به اینکه چه کارا میکردم که اشتباه بود. بنابراین من فکر کنم که در مرحله اول خیلی مهمه که ادامه بدم به اینکه خودم رو مطلع بکنم و دیدگاهم رو مرتب فراتر بکنم. در چیزایی که یاد گرفتم که سعی میکنم انجام بدم این هستش که دوستی حقیقی برقرار بکنم با افراد سیاه‌پوستی که میشناسم. مثلا ما یه خانواده سیاه‌پوست هستن که همسایه بغلمون هستن. من همیشه با اینا، با خانواده من و شوهرم باشون رابطه خیلی خوبی داشتیم، ولی رابطه‌مون فقط رابطه این هستش که با هم دیگه های و هوی بکنیم. هیچ وقت رابطه اونجوری واقعا باشون برقرار نکردیم که برای شام و نهار دعوتشون بکنیم، در صورتی که مثلا یه خانواده ایرانی که چند تا بلاک اونورتر زندگی میکنن و ما خیلی رابطه نزدیکی باشون داریم. بنابراین تحت این کلاس متوجه شدم که من باید که اینو عوض بکنم، باید رابطه نزدیکتری شروع بکنم با سیاه‌پوستان باهایی که توی کامیونیتی هستن، رابطه نزدیکتری داشته باشم، فقط یک رابطه ضیافتی نباشه. بچه هامو و نوه هامو جوری بار بیارم که بهشون بیشتر نشون بدم که چجوری دوستی حقیقی برقرار بکنن با سیاه‌پوستان. من 3 تا نوه دارم، فکر کردم که من همیشه براشون کتاب میگیرم. هیچ وقت کتابی نگرفتم که عکس بچه‌های سیاه‌پوست توش باشه یا راجع به افراد سیاه‌پوست باشه، در صورتی که الان این کتاب‌ها خیلی زیاد هستن. در محیط سرکاری فکر کردم که عدم تعصب رو اجرا بکنم. من تو کار ریل استیت هستم، خیلی وقتا میبینم که افرادی که دنبال خونه میگردن و من میگن که یه منطقه رو بهشون نشون بدم که مثلا افراد هندی نباشن یا هیسپانیک نباشن. یا من چند وقت پیش یک تجربه داشتم که به یه خانواده خونه نشون میدادم و بعد از اینکه خونه رو نشون دادم متوجه شدن که چند تا گروه سیاه‌پوست داشتن بازی میکردن توی پلیگراند جلوی اون خونه. از من پرسیدن که آیا اینجا جای امنی هستش یا نه. من برای وقتی که چیزایی مثل این میبینم، اگر قبلا ساکت بودم و هیچی نمیگفتم، الان تو سپیک اپ که بهشون بگم که ما محلی زندگی میکنیم که همه دیورس هستن، همه نوع نژادی هست. و یه مورد دیگه این که اگر در جمعی هستن که میبینن که مردم صحبتی میکنن که ناخودآگاه یه صحبت تبعیض پیش میاد که I speak up about it. نمیخوام خیلی وقت زیادی بگیرم، این چند تا چیزی بود. همه اینا رو من میدونم، ولی متوجه شدم که نه، در عمل باید به کار ببرم، دانستن کجا تا عمل کردن کجا. و دیدگاه من عوض شده دیگه. الان قبلا اونجوری که میدیدم اطرافم و تو محیط کار، تو محیط دوستان، توی همسایگان، الان دیدگاه هم عوض شده. یعنی اون دیدگاهی که قبلا میدیدم نیستم. مثلا ما تازه اومده بودیم اینجا، این یکی از سیاه‌پوستان، من داشتم پستم رو چک میکردم، اومد خیلی گرم حال احوال کرد و من اصلا اینو نمیشناختم. بعد متوجه شدم یکم دورتر این همسایه ماست و الان که میرم پست چک کنم همیشه میگم خدا کنه من این آقا رو ببینم، چون اونجور که باید برخورد میکردم فقط در حد اینکه های بای من صحبت کردم، میتونستم بیشتر صحبت کنم، میتونستم محبتم رو اقلا نشون بدم و خیلی چیزهای دیگه. الان کلا میخوام بگم دیدگاه من عوض شده. یعنی الان قشنگتر میبینم دنیا رو. تا اون موقع فکر میکردم که آره اینا رو خوندیم دیگه، اینا رو میدونیم، ما نژاد پرست نیستیم. ولی در اصل مهمش اینه که در عمل به کار ببریم.
و اون موقع است که اون حس رو داری که داری واقعا عمل میکنی به این احکام. ممنون از شما که این کلاس ها رو گذاشتین و من خیلی استفاده کردم و امیدوارم که بازم این کلاس ها باشه و ما بیشتر آگاهی پیدا کنیم. ممنون. خیلی جالب بود، خیلی مطالب خوبی یاد گرفتم و یکی تاریخچه همین بردگی سیاه‌پوستا رو تو آمریکا برای من خیلی جالب بود که یاد گرفتم و غیر از اون که سعی میکنم با سیاه‌پوستا از این بعد بیشتر انگیج بشم و دوستی داشته باشم، میخواستم به عنوان خب یه تیچر که به بچه ها کار میکنم بگم که دوست دارم این تاریخ این چیزا رو برای بچه ها، حتی خود نوای خودم بگم، باشون شیر کنم که میدونم برای اونام جالب، اصلا اونا نمیتونن فکرش هم بکنن که یه همچین داستانه بوده قدیما و اینا. و فکر کنم این خیلی مهمه اگه اونا اینا رو بدونن و بتونن از بنیاد طریقه فکر کردنشون راجع به سیاه‌پوستا و رفتارشون با اونا رو شاید اثر بذاره. و در کارم هم سعی میکنم مثلا این موقع داستان کتابایی بگیرم که در رابطه با همین هستش و یا آرت اکتیویتی که انجام میدم سعی کنم جوری باشه که بتونم این مساوی بودن رو توش به بچه ها یاد بدم و فوکسم روش بیشتر رو این که بخوام یه جوری اینا رو تیچ بدم و اینی که بچگی یاد بگیره یک بچه اینو میگم خیلی مهمه. درسته که ما باید فوکس کنیم رو سیاه‌پوستا و با اونا خوب باشیم، ولی باید به اون سفیدپوستا هم یه جوری اینو آموزش بدیم که اونا هم به این حدی که مثلا ما رسیدیم برسن. حالا این نظر من بود که می‌خواستم با هم شکن درس. ممنون. اساتید خوبی داشتیم و واقعا به همه ما خیلی قشنگ این مسئله تبعیض نژادی رو تفهیم کردن و بله من واقعا هر یک شنبه یعنی واقعا روز شماری میکردم برای اومدن یک شنبه که ما این کلاس داشته باشیم. واقعا موثر بود